پس در او صورت من همراه آلپ گپ میزنم. خوب گپ بزن، من هیچ مشکل ندارم. بیا. حالا دیس فرار کو. نمیشه آقای دیس، والله که نمیشه. یعنی میگی استادش کده نمیتونم؟ دختر مزاق کردی ها؟ نمیشه دیگه، یعنی که نمیتونی. نه چرا قدر جدی گرفتی؟ با ای خو هیچ نمیشه. چی با موتورسایکل؟ موتورسایکل از پیشش بگی باز ببین. اما از تو کده خو خوب است. پس در او صورت خوش باشی مالیس جان. تشکر بسیار زیاد.